دل خام زد حلقه به در نوروز چهره گشاید بهار روز من است امروز چشمه به جو آمد می به سبو آمد از نفس حافظ فال نکو آمد مژده عید آمد وقت سعید. برنامه نوروزی ویژه سال 1402 خورشیدی تلویزیون ملی پارس با حمایت این مؤسسات و افراد تقدیم شما می شود. آقای آزاده امیری مدیر عامل شرکت استارز انرژی گروپ پترولیوم هولسل مارکتینگ. بختیاری گروپ نماینده اتومبیل های سوبرو، هاندا، اینفینیتی، نیسان، فورد و لینکلن در شمال و جنوب کالیفرنیا. گل فروشی بلکستون با مدیریت آقای رامیار سیاسی در شهر سن‌هوزه. رستوران کلبه با انواع خوشمزه ترین غذاهای ایرانی در ساکرامنتو و پاتوق هنرمندان ایرانی با مدیریت آقای علی لیاقت. خانم دکتر منا دلدار برگزیده به عنوان صد وکیل اول امریکا و انتخاب شده از سوی انجمن وکلای تصادفات کالیفرنیا به عنوان 10 وکیل اول. رستوران نگین با بیش از 50 سال سابقه با مدیریت آقای پرویز صحبایی در سن‌هوزه. مرکز MRI سانیویل ایمیج سنتر با مدیریت آقای دکتر شهریار کریمی در شهر سانیویل. جواهری دیو آف لاهویا با مدیریت آقای امجد احمدیه در سن‌هوزه. آقای علی مریدی مشاور املاک با 34 سال سابقه و رکورددار فروش املاک در شهر سانتا کلارا. آرسین اتوبادی بزرگترین تعمیرگاه اتومبیل در غرب آمریکا و نماینده اتومبیل‌های برقی از جمله تسلا در سن‌هوزه. سوپرمارکت میوند با مدیریت آقای میر در شهر سانتا کلارا. نوروزتان پیروز و هر روزتان نوروز باد. خانم آقای یک بار دیگه نوروز خدمتون شاد باش میگم. 100 سال به از این سال‌ها. امسال در برنامه نوروزی من تصمیم گرفتم که افرادی رو دعوت کنم، هنرمندانی رو معرفی کنم که در واقع خودم به هنرشون اعتقاد دارم و حالا لازم نیست حتما خواننده باشن، چون ما میگیم وقتی میگیم هنرمند اولین چیزی که به ذهنمون میرسه که یه خواننده است. نه، کسایی که واقعا هنرمندن ولی خواننده نیستن. خب یه دوستانی رو آوردیم که گیتار خوب میزنه، به نظر من شخصی بهترین گیتار زن مثلا خارج از کشوره. گفتم نظر شخصی منه. حالا امروز امشب در برنامه نوروزی من یک استادی رو آوردم که به نظر من، باز تکرار میکنم، بهترین ضرب زن خارج از کشوره و این شخصیت خودش اصولاً یک انسان محترمیه. بیش از این که من به ضربش فکر کنم یا به دنبک فکر کنم، به خود این هنرمند فکر میکنم که در واقع بذارید خدمتتون عرض بکنم که به این ساز این استاد شخصیت داد، شخصیت بیشتری داد. معرفی میکنم خانم ها و آقایان، آقای سیامک پویان. سلام عرض کردم. خیلی خیلی خوش آمدید. در کنار سیامک پویان و من آقای مهدی کلاهدوست هستن. ایشون مهندس هستن، استاد هستن و موسیقی ملی و سنتی رو خوب میگن میخونند. خب من میشنوم، برای که من استاد موسیقی نیستم که ببینم خوب میخونن یا خوب نمیخونن. خوشم میاد، ولی که بعضی وقتا که من یه چیزی خوشم میاد میگن آقا این مثلا خارج میخونه، این تو اون دستگاه خوب نمیتونه بخونه. ولی که آقای مهدی کلاهدوز به استشهاد هنرمندا از جمله سیامک پویان خیلی خوب میخوره و درست میخونه. همینطوره. خیلی خوش آمدید. من به هر دو عزیز سال نو رو شاد باش میگم، امیدوارم سال بسیار بسیار خوبی برای شما عزیزان باشه. بذارید که از سیامک پویان شروع کنم. آقای پویان شما خیلی قشنگ ضرب میزنی. آقای جمع
دوست دارید. مرسی. شما همیشه محبت دارید. نه واقعا دارم میگم. افتخاری هست برای من که اینقدر شما فکرتون به این قشنگی هست در مورد من. تشکر میکنم. آقای سیامک پویان با خیلی از خواننده ها زدن و خوبم میزنن. وقتی که رو استیج میزنن واقعا فکر میکنه آدم چه شخصیت موجهی اون بالا نشسته. و همونطور که عرض کردم شخصیت سیامک پویان رو من تأثیر گذاشته. بذارید که اول از همه از شما بپرسم که اولین ساز چطور شده ضرب انتخاب کردی؟ معمولا تو ایران پدر مادرها از بچگی شروع کردید؟ بله بله از بچگی شروع میکنید. پدر مادر دوست ندارن ضرب بزنید، دوست دارن ویولون بزنید، دوست دارن پیانو بزنید. زمان ما دوست داشتن آکاردئون بزنن. کلا مود بود آکاردئون، خیلی مود بود. چی شد که شما خانوادتون اجازه دادن که ضرب بزنید؟ والا در خانواده ما پدر مادر همیشه دوست داشتن، برخلاف اون که بعضی فکر میکنن که ساز مثلا چرا نباید بزنن، پدر مادر من درست برعکس فکر میکردن. خیلی خیلی ما رو تشویق میکردن کاری که دوست داریم انجام بدیم. این یک خیلی مهم بود. در نتیجه من دو برادر دیگرم، یکیشون آکاردون و سنتورینا میزد و برادر دیگه ویولون میزد. و ایشون هم ویولون پیش حسین یعقی دایی پرویز یعقی کار کرده بود. اینا شروع کردن ساز زدن و من 5-6 سالم بود، از مدرسه من آوردن منزل. برادر بزرگ من گفتش که تو بهتری که این ساز رو بزنی. حالا این ساز چی بود؟ حالا میگم خدمتتون. این ساز رو بزن که ارکستر کامل بشه، ارکستر ما کامل بشه. گفتم چیه؟ ایشون یکی از گلدونایی که توش گل بود، گلش خاکش خالی کرد و گلیناشو پوست کشیده بود. گفتم من با این بزنم. گفتم با این بزن. خب من خب بلد نبودم چی خورد زدم، یک اندازه مدتی زدم دیدم تمام دستم رو زخم میشه. خب نمیدونم چه تکنیک بود این کاری. به هر حال گفتم این من ناراحتم این دارم میزنم. گفت نه تو اینو باید بزنی، من تو اینو پیش استاد، نگران نباش، فعلا تو اینو الان بزن که ارکستر کامل. شما میدونید ریتم خیلی مهمه تو ارکستر، هر جای دنیا شما بیت و ریتم خیلی خیلی با ارزشه، واسه لازمه. اینی که ایشون اصرار داشت من این سازو بزنم، اصلا شورش مال این شد. از اون موقعم که من شروع کردم سازو زدن، نمیدونم چجوری بود، همش چشمم دنبال ویولن برادرم بود. ایشون خیلی پروفشنال میزد، سخت رفتم تو این سازو، زیاد بهش فکر نمیکردم، دستم هم درد گرفته بود که نمیدونم. سخت رفتم تو نخ ویولن و همش هم فکر میکردم دلم میخواد که بهترین ویولنیست دنیا بشم. باور کنید، یعنی مثلا من اون سازو زده بودم الان شده بودم. یعنی اینقدر عشق داشتم، جرأت میتونم بگم برای اینکه علاقه خاصی به این ویولن و اینتروال این ساز، اصلا به طور کلی صداش و همه چی خیلی علاقه داشتم. ولی خب روی این ساز ما موندیم. بعد ایشون یه سازی برای من خرید و بعد از یه مدتی من گفت تو من نمیخوام اینجوری بزنی، چون دو هفته من تصمیم درد گرفته که نمیشه. گفت پیش استاد و من تو رو میبرم پیش استاد که این کارو باید درست کار کنی. خلاصه ایشون باعث شد. اون موقع من ساز آکاردون میزدم، سنتور میزدم، سالهام سنتور اصلا میزدم به طور کلی و آکاردون در اون همون زمان که مودم بود. آره آکاردون خیلی مود. بله ساز دیگه ماشینی داشتم تا اونم تو من کسی نمیگفتم من میزنم. اون کلا صحبتش بود برای آقای وفایی، من با آکاردون ساز ساخته بودم. حالا بله بذارید که تو این فاصله یک کاری از شما ببینیم. یک کار سولو خاش. یعنی تنهایی که شما ضرب زدید که احیانا کسی کاملا آشنایی به، چون خب حتما آقای سیامک پویان تو ویدیوهای خواننده ها دیدید خیلی بله. از هر کلی بگید ایشون باش زده، ولی که تنهایی میخوام ببینیم شما چجوری میزنید. موافقی بله. این ویدیو رو نگاه میکنیم. سولوی سیامک پویان. Thank you.
دیدیم ساز تنهای سیامک پویان رو، استاد سیامک پویان. اجازه بدید که حالا روی سخنم با آقای مهندس مهدی کلاهدوز باشه. آقای کلاهدوز خیلی خیلی خوش آمدید. ممنونم، خیلی ممنون از دعوت شما و اجازه میخوام که عرض درود و ادب خودم رو خدمت شما و همه همکاران محترمتون در تلویزیون پارس داشته باشم و همچنین خدمت همه هموطنان عزیزم در هر جایی که زندگی میکنم و همه فارسی زبانان عید نوروز رو و این آیین باستانی رو شاد باش بگم و برای همه آرزوی سلامتی، سلامتی، سلامتی و امید به روزهای روشن و بهتر داشته باشم. شما چند وقت از ایران اومدید؟ من الان تقریبا نزدیک به 19 سالی هست که مهاجرت کردم. خب دیگه عادت کردی به نوروز غربت. بله. چون وقت سال اولی که ما اومده بودیم اصلا سخت بود که عید اون موقع رو تهران و ایران رو مقایسه کنیم با عید اینجا، چون واقعا عید اونجاست. چه احساسی الان بهتون دست داده نوروز امسال با ما هستی؟ نوروز خب همیشه پیام آور شادی و نشاط بوده برای مردم ما و آیینی است که با توجه به گستره فرهنگی و هنری و جغرافی که در مملکت ما هست و تنوع ملیتی، قومیتی و زبانی که هست، یک چیز مشترکی است که تمام مردم ما رو متحد و یکسان نگه داشته. و اگر به تاریخ هم نگاه میکنیم که در طول سالهایی که ایران تحت تاخت و تاز انواع حکومت‌ها بوده، چه از لحاظ جغرافیایی و چه از لحاظ ایدئولوژی و فرهنگی، تنها میراثی است که واقعا در طول این سالها برای ما باقی مونده و باعث افتخار ما هست. همونطور که گفتید، خب به هر حال در خارج از کشور آدم یه مقدار بعضی وقتا یک حسی هست که توامان با دلتنگی و خوشحالی هست که یه مقدار توصیفش برام حقیقتش مشکله. امسال خب نوروز با توجه به شرایطی که در کشورمون هست، مسائلی که هست، بعضی ها میگن کم رنگ شده یه مقدار، ولی خب من همیشه میگم که چون پیام آور امید و نشاط و امید به روزهای بهتری هست، باید همچنان محکم و قرص و استوار این آیین رو پاس بداریم. و برای من هم همچنان همون جوری که واقعا همیشه برام احترام داشته، برای من همچنان اون استوار رو پایدار هست. باری شلاقه متخانه کلاه دوست قشنگ صحبت میکنی. بله، سریع رفتی بدون توقق. خواهش رحمت گرمه. حالا من میدونم که شما یه آهنگ نوروزی خوندی. بله. بهار. بله. نوروز چی بود؟ بله. در کنسرتی که اخیراً در خدمت جناب استاد پویان و سایر دوستان عزیزم جناب استاد نژاد در دانشگاه سانتا باربارا داشتیم، دو تا قطعه بوده که خوندیم، نوروز آمد و آمد نوبهار، که به مناسبت و پاسداشت عید نوروز اجرا شده که در خدمت عزیزان و ارکستر به قول معروف خاورمیانه دانشگاه سانتا باربارا این اجرا شده. آها. در دانشگاه سانتا باربارا ارکستر خاورمیانه. بله. یا خیلی خب نوروز آمد میخواد ببینیم یا بله بهار آمد؟ بله. کدومش؟ هر کدوم که به قول معروف آماده هست برای من مشکلی نیست. نگاه میکنم. خواهش. Thank you.
خب آهنگ قشنگی بود آقای مهدی خان، واقعا قشنگ بود، خوبم میخونی، واقعا خوب میخونی. حالا برگردیم به سیامک پویان. سیامک بالاخره برادر رو تشویق کرد یا خواست ازت که ضرب بزنی و ضرب زدی و به هر حال این ساز برخلاف میلت که میخواستی ویولون بزنی ساز اصلیت شد. بعد چی شد؟ بعد از اون چی شد؟ چی بعد از اون من ادامه دادم این ساز رو و خب اون ساز دیدم خدمتون عرض کردم میزدم و به کار آهنگسازی خیلی علاقه داشتم و خیلی زیاد اصلا در وجودم بود. این باعث شد که خب من بیشتر گوش میدم صدای خواننده رو ببینم چی رو من بیشتر اثر میذاره، چون صدای خواننده خیلی مهمه که رو آهنگساز درسته اثر چی میذاره. البته خب زمینی که خوب خواننده خوبی هستن در اینجا من به گلها گوش میدادم، گلهای رنگارنگ رادیو ایران شبها. خب چند تا استادا اونجا میخوندن که شکی نیست. در اون زمان آقای جمال وفایی، جمال خانه وفایی، ایشون بله خواننده گلها بودن. بله بله من وقتی واقعا گوش میدادم یک لذت عجیبی میبردم از صدایشون به طور کلی. خیلی دوست دارم، خوشم اومد خیلی زیاد و به سرم افتاد که یک کار برایشون بسازم. این کار تو مایه اصفهان در اومد. آهنگ عرض کنم که دروغ بهتون نگم بعض وقتا کار آهنگسازی طول میکشه. درسته. حالا من کار ندارم که این حالا کوالیتی، حالا همه چی فکر میکنم بعد خوبیشو شورا موسیقی رو تصویب کرد. چیزی که بود من حدود رو هم بگم تو دو سه روز جای ملودی و شعر همه رو هر دفعه دو سه ساعت این آهنگ تموم شد کارش. زدم زدم گوش دادم به نظر خودم درسته، میتونه خوب باشه. یه مهری هم روش گفتم، خب به تب چون من شاعر که نیستم، یه مهری هم برای خودم گفتم روش، تعیین کردم کجا ملودی کجاشه. تصمیم گرفتم برام رادیو اینو، این رو بردم رادیو، شورا موسیقی رو تصویب کردن، روحشون شاد، آقای تجویدی بودن، آقای استاد بدینا. این تصویب شد و گوش دادن، سه بار زدن با پیانو تو اتاق شورای موسیقی با هم صحبت کردن و که من فکر کردم خوب میگن که حالا کار تموم، نه خوب نیست، شاید فکر کردم خوششون نیومده اینا با سن و سالی که من داشتم، یه خورده نگران مسئله بودم. بچه هم بعضی دوستان هنرمند به من فهمیدن که جریان چیه، من یه همچین کاری کردم با هم رادیو، من گفتم نرو اونجا میزنی بیرون با این قیافه. 16 سالت بود؟ بله من اونجا سنم خیلی کم بود، از همون 7 8 10 سالگی من تو ذهنم آهنگسازی بود. درست. سن خیلی کوچیک همون ساز میزدم از اون موقع. در نتیجه این تصویب شد و زیرش نوشتن که اون بالاش من نوشتم با صدای آقای جمال وفایی اجرا شد که این رو تصویب کردن ارکستر شما رادیو در اون زمان این آهنگ من در مایه اصفهان اجرا کرد. حالا آقای وفایی رو لطف کردن، افتخار دادن. گفتی آقای وفایی، من فکر میکنم که آقای وفایی رو اتاق فرمان بیاره رو خط، چون آقای وفایی در کالیفرنیا هستن. بله بله. در همون نزدیکی ما در سان فرانسیسکو هستن و من مرتب تقریبا بله. نه اینکه مرتب هر روز بله. مهمانی جایی به هر حال نسبت فامیلی ما با هم داریم. بله. و من میبینمشون. بله آقای وفایی رو آوردن رو خط. بله. بذارید که ببینیم آقای وفایی، جمال خانه وفایی چی میگه در مورد این جوان 16 ساله‌ای که آهنگ ساخته. آهنگش اولی آهنگش جمال وفایی خونده، حالا هنرمند بزرگ تو گلها داره میخونه. بله جمال وفایی چهره بزرگ، اسمی بزرگ، یه جوان نوجوان 16 ساله داره آهنگ برسه. آقای وفایی سلام عرض کردم. پویان که این نوار به من داد، خب شورام قبول کرد و خوندی و آهنگ بسیار خوبیه آیه، و بهتر از همه چی خودش یادش نیست خطی که نوشته بود. آقای بدی من گفت این خطی که نوشته بود خود ایشون، انگار چاپ شده نوشته بود، توی پلاستیک خیلی قشنگ آورده بود و ما بردیم اونجا و درستش کرده و در اصل پخش براشون پخش بود. شما اگه ممکنه بود این آهنگ ایشون رو پخش کنید. حتما حتما این آهنگ پخش میکنیم. آقای جمال وفایی ممنون، عیدت مبارک، انشاءالله که سال بسیار بسیار خوبی برای خانواده و شما باشه. همچنین برای شما. مرسی عزیزم، خدا نگهدار. مرسی عزیزم. مثلا یه مطلب کوچولو بگید. بگید بفرمایید. شما بفرمایید جناب وفای عزیز، صدا میشنوید؟ بله صدا میشنوید.
فداتون بشم. خیلی میدونم، خیلی محبت دارید، من شرمنده میکنید. من همیشه فکر میکردم که شما که یه همچین پیشکسوتی هستین، حالا غیر از اون کار یعنی موسیقیدان هستین و موسیقی رو خوب میشناسید، چی چطور این افتخار به من دادید که اصلا این آهنگ خوندین؟ اصلا اون برای من یه معجزه بود حقیقتش. خیلی ممنونم، متشکرم. شما همیشه ایام به خوابتون باشید. ما میخوام سرویس رو روشن کنیم ببینیم ریموتمون گم شده. بها خیلی خیلی من تشکر فراوان از شما. ایام به کام، ایام به کام، ایام به کام. مرسی جمال وفایی. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. بابا عجب دمه این چه مردم بیچاره میشن، زن زندگی آزادی بیچاره میشن. زن زندگی آزادی مرده بیچاره. مرسی آقای وفایی، خدا حافظ. خدا حافظ، خوبی داشتی. آهنگه رو ببینیم. مرسی، مرسی. بر چشم جادو زده تا پریشان کنی حال مرا، خرمنگی زوم یک سو زده. میرسد از سرا پرده یکو نغمه ساز و آواز دو، شانه بر تارگی سو زده ای، سایه بر چشم جادو زده ای، تا پریشان کنی حال مرا، خرمنگی سو به یک سو زده ای. میرسد از سرا پرده یکو نغمه ساز و آواز دو، دل من خسته شده که به کار دلم گره‌ای بسته شده. سایه به سایه، خانه به خانه، تو مشهور زمانه، میکشم موی تو قلب من سوی تو،
شانه بر تارگی سوزده سایه بر چشم جادو زده تا پریشان کنی حال مرا خرمنگی سوم یک سوزده میرسد از سرا پرده یکم نغمه ی ساز و آواز دو خب اینم از آهنگ و از چی میگن خوشبشی که با جمال وفایی کردیم. خب آقای کلادوز شما اینجا من شنیدم که شما کلاس دارید بله. دانشجو دارید نمیدونم آواز یاد میدید درسته؟ بله. سولفژ آواز درسته؟ بله. یه ذره در این مورد با ما توضیح بدید. بله کلاس های آواز همون مبنای ردیف آواز ایرانی گوشا و دستگاه هایی که هست رو آموزش میدم در خدمت جناب استاد پویان هستیم در هنرستان ایشون کار میکنم و به تازگی هم خب با توجه به مشکلاتی که پیش اومد از زمان کرونا و امکان حضور برای بعضی از دوستان و شاگردان نبوده آنلاین هم کلاسایی هست که در خدمت عزیزان هستم و آموزش آواز ایرانی دارم. استقبال میکنم؟ بله بله. چند تا شاگرد طالب داشتید؟ من یه چیزی از اول که تا حالا اومدم امریکا که شاید نزدیک به 30 40 تا شاگرد پرورش دادم ولی در حال حاضر یه چیزی حدود 10 تا شاگرد دارم. باشه. بله. معلومه که خانواده ها بچه‌ها هنوز بله. دوست دارن که آواز ایرانی رو بله. علاقه دارن. بله. خیلی خوب، خیلی عالی. خب این آهنگ باز نوروزی ببینیم. 100 درصد. یه شعری اونجا داشتی میخونی در مورد ما نوروز چی بود جریان؟ حقیقتش در رابطه با نوروز من یک خاطری دارم حالا یه مقدار زمان میبره ولی دوست دارم دو تا بود نوروز رو همیشه در بین صحبتهایی که با دوستان و خانواده داشتم یکیش این هست که واقعا یکی از دلایلی که خب خدمتتون عرض کردم ماندگاری نوروز که در تاریخ و فرهنگ ما هیچ قدرتی و هیچ حکومتی و هیچ ایدئولوژی و ملیتی نتونسته تغییرش بده این هست. یکی دلایل دیگه‌اش به نظرم صحبت زیبایی که سعدی داره. چی گفته سعدی؟ سعدی در اون شعر زیبایی که در رابطه با بهار و نوروز عنوان می‌کنه دولت جان پرور است صحبت آمیزگار خلوت بی مدعی سفره بی انتظار. اون بی انتظاری از اون سفره و واقعا این که بی‌آلایشیه این و خیلی ساده هست، یه چیز ساده از پیدایش نوروز و یه تغییر هست و یک زایش هست. و یه صحبت دیگه که خب حالا یه کمی بیارمش و رفتش بدم به نوروز و این شعر رو هم به عنوان خاطره برای شما بگم، این که همه ما سعی کنیم که در زندگیمون سازنده باشیم، این تغییر رو با سازندگی و خدمت به خلق برای خودمون در آغاز بهار و در آغاز این نوروز و سال جدید بیاریم ولی قفس نسازیم. زنده یاد استاد دکتر ابراهیم باستانی پاریزی یک شعر زیبایی دارن که حالا منظور این قفس ساز رو با این شعر خیلی زیبا بیان میکنن که براتون بخونمش تا اونجا که حافظم یاری میده. میگه در دل یک زندانبانی هست که در دل شب با زندانیانش صحبت میکنه، چون در سنگین زندان را ببست پیر زندانبان به بیداری نشست، زان که عالم گر همه خوابش برد پلک زندانبان نمک باید شرد. گفت با زندانیان ناامید مطلبی دارم که می باید شنید، ناامیدی کفر باشد ای مباد هیچ کس مایوس از رب عباد، زان که حق در آخرت بخشنده است خاصه آن کس را که او سازنده است. باغبان گلکار و دهقان کشکار گر گناهکارند اندر روزگار، مسگران آهنگران از مرد و زن تیرگر حفار حتی گورکن، آن که سازنده است در بازارها از عذاب حق شود فرارها، روز محشر پاس این خدمتگری مورد عفوند و بنده پروری. چون شنیدند این سخن زندانیان شادمان گشتند حتی جانیان، کم کمک آرام و دلخوشتر شدند پس دعا کردند و در بستر شدند، مردی آهنکار بود شد بیقرار. بابا گریه را سر داد چون ابر بهار، که از همه سازنده تر من بودم لیک مایوسم که ننگالودم. گفت زندانبان چرا شغل تو چیست؟ مرد می نالید و خوش خوش می گریست که چه پرسی؟ عمر را در باختم بشکند دستم قفس می ساختم. خیلی قشنگ خیلی قشنگ خوندی خیلی قشنگ بود، خیلی مناسبتش هم خوب بود. خیلی
پس یه آهنگ نوروزی دیگه هم از شما ببینیم، برگردیم بریم سراغ جناب آقای سیامک پویان که کار استثنایی کرده با بچه‌های آماتور. این آهنگ می‌بینیم و برمی‌گردیم. Thank you.
سیامک پویان گفتم که خود شخصیت داره، به ضربم شخصیت بیشتری داده. سیامک پویان الان دیدیم که آقای کلاهدوک گفتن که کلاس دارن، انیستیتو دارن، آموزشگاه موسیقی دارن. خیلی کوتاه به ما بگی که آقای سیامک پویان چند سال آموزشگاه داری؟ 35-36 سال. چقدر شاگرد تربیت کردی؟ بلا در کلاس خودمون خیلی بودن، شاید بگم اینجا شاگرد خود من، البته ما چه سازگان درس میدیم، خود من تو این کلاس خودمون فکر می‌کنم چیزی بوده 400 تا شاید بیشتر، ولی من در دانشگاه بیش از 700 تا شاگرد تربیت کردم غیر ایرانی. ولی کلا یعنی اینا ضربم یاد میگیرن خارجی‌ها؟ عجیب، یعنی اینا این ساز یه جوری بزنه که اینا خوششون بیاد. اصلا کلا من تو برنامه آمریکایی زیاد برنامه پرفورم کردم تا به حال، غیر ایرانی از این ساز خیلی خوششون میاد به طور کلی، چون تکنیک این ساز یه چیز مخصوصه. من با توجه به اینکه تو بزرگترین جاهایی که در امریکا ایالات مختلف پرفورم کردم، که تو این برنامه کنسرت ها معمولا تاپ ترین نوازنده ها میان، رقصنده ها میان، نوازنده میان، تو این برنامه کنسرت ها من هر جا ساز این برنامه اجرا کردم به صورت سولو بیشتر، تعداد امریکا که من دنبال ساز تو کجایی چجوریه اینا، که خیلی اینا وقتی میبینن خب ایالت دیگه هستن در واقع، میبینن من خب جای دیگه زندگی میکنم، اینا روی آنلاین رو زوم اینا میان کار میکنن، و اونام که بتونن لوکال باشن که تصادفی خب اونام خواهند اومد. و بعد شاید میتونم شاید بگم تو این دقیقا نشمردم، میتونم بگم در ژاپن دختر پسره که دانشجو بودن در دانشگاه بوده، شاید بیش از 40 تا شایده ژاپنی در ژاپن ساز منو دارن و میزنن. جالبش اینه که اینا وقتی میان اونجا تو کلاس ساین اپ میکنن، من تو کلاس خب همون جلسه اول که من براشون میزنم چیزی نشون میدم توضیح میدم، اینا علاقه هم میشن سخت، خیلی خیلی سریع. چرا؟ برای که تکنیک ساز مخصوص این، فقط همین سازه، و اگه کسی بتونه این ساز رو جوری بزنه که اون ورایتیش از پوست سیمپل اسکین بتونه ورایتی زیادی داره، اینا تعجب میکنن، میگن تو این چی گذاشتی؟ تو این زر. بله. من میگم خب فهمون کیبورد که خب مثل چیزایی میزنه، چیزای تکنولوژی که استفاده میکنن برای سازهای الکترونیک، میگم نشونشو میدم، میگم هیچی توش خالیه. تعجب میکنه. و حتی من تمام کنسرت غیر ایرانی یه قسمت از این برنامه بهترین، میتونم بگم تاپ ترین نوازنده هندرام میان و میزنن با رقصنده و جدا میزنن، تعداد زیاد خود این نوازنده تاپ خوب که هندرام میزنن میان سراغ من دسته باز میان بگیرن بزنن، میزنن رو پاشون، میان اصلا نمیشه بزنن، اینجوری میکنه، اینجوری میکنه، دستش گرفته، مشش گرفته، ماسلش گرفته، اینجاست میفهمن که این ساز یه چیزیه، یه خبری توشه. بعد خب من خود میزنم دموستریت میکنم، توضیح میدم که میگم این مثلا میپرسم که این صدای چجوری میاد، مثلا نشید میزنم، میگم اینو میگی، میگی چجوریه، میگه دستش هندیکپ اون نوازنده. ولی یه چیزم خدمتتون چه بگم، تکنیک این ساز، ساز تنبک اینقدر اینقدر قویه که خیلی جاها که من پرفورم کردم، مثلا فرض کنید ال تایمز من برنامه داشتم، خب هایلایت کرده من تو چند تا برنامه مهم امریکایی، بله نوشته بهترین کاری که تو برنامه بودن، اون خوب بود، این خوب بود، اون خوب بود، دنسر پرولم که دنسرها خوب بودن، بود چند بار خوب می‌نویسه، یه جا میزنه که اینا مدارکش هم هست، یا فرض کن شیکاگو، روزنامه شیکاگو یا جاهای دیگه که من پرفورم کردم، اینها میان خوب می‌نویسن که یه چیزی دیدیم، مثلا اینجوری میزنن بیشترشون که یه سیمپل اسکین، یه ساز دیدیم هندرام سیمپل اسکین، ولی صداش مثل سینتیسایزر مثال میزنن. باریکلا. که صدا سینتیسایزر از این پوست چجوری از این پوست در میاد که اون برمیگرده به تکنیکش باید کار کنن. حالا این هم خدمتون چون اشاره فرمودی به شاگرده اینجا. من بوده 40 تا شاگرده بودم رو صحنه سنهای مختلف. اینا هیچ کدومشون نوازنده پروفشنال نیستن. یکیشون مهندس، دکتر، بیزنسمن و بقیه محصف و اینا هم مثل بچه های ایرونی رو زر بوده اف اینا. این کارو من شبانه روز اینا کار کردم دونه دونه، چون میدونی کار ارکستری شما مثلا وقتی ارکستر سمفونیات میزنه تمام مسترن،
درست. سی تو ویولن نمیزنم. اینا حرفه‌ای نبودن، اینا آماتور بودن. مثل برق کارشون این از بچگی هم کار کرد. بچه‌ای من که میخوام بیارم رو صحنه کسی اصلا تاله نیومده به من که تاکسی داشه میزنه هی میگه سیامک نمیتونم دستم اینجا میخوره اونجا من میخوام برم نمیتونم بزنم اینجا بعد شهر دیگه اینا رو من برد. شما این توجه داشته باشین که دوستان که اینو میبینن بدونن آماتور هستن و این مهم که اینا آماتورن و کامپوزیشن بسیار سختی رو زدن. من اینو واقعا هر کی ببینه که این کار باشه، من از تهران جای دیگه تلفن دارم که این اینا آماتورن. گفتم بله اینا آماتورن، شغلش اصلا این نیست. چجوری تو اینت کار کردی؟ میگم چجوری که ببینین چجوری. ممنون. بذار که این قسمت از ارکستر غیر حرفه‌ای که سیامک پویان در دانشگاه رو صحنه برده رو ببینیم و برگردیم و با دوستان جمله آخر رو بگیم. Thank you.
خب اینم از آهنگ بچه‌های دانشجوی غیر حرفه‌ای که در واقع توسط استاد سیامک پویان دوره دیدند و به این زیبایی رو صحنه برنامه اجرا کردند. من واقعا از شما دوستان عزیز سپاسگزارم. دو تا استادی که کارشون تعلیم نوجوانا و جواناست، موسیقی ایرانی، موسیقی خارجی، سازهای ایرانی رو یاد میدید، آشنا میکنید. فقط تو ژاپن 40 تا دانشجو زرد یاد گرفتن و غیره که بچه‌ها دوستان ما گفتن. سپاسگزارم از هر دو اساتید محترم که تشریف آوردید و واقعا باعث خوشحالی منه و میدونم که هموطنان اون دلشو خواهم از صمیم قلب بگم موفق باشید. موفق باشید. خیلی ممنون. خدمت به فرهنگ و هنر ایران. بله هدف ما اینه. عیدتون هم مبارک. 100 سال به هدین سال. همچنین عید شما و تمام ایرانی ها مبارک باشه به همشون و انشالله که ببینیم یک روز همه شاد و خوش هستن از این مسائلی که الان وجود داره، این همه ناراحتی و مردم تو دردسر هستن، امیدوارم که رهایی پیدا کنن ان شاء الله. بله من هم از شما بازم تشکر فراوان که باز افتخار دادین که ما رو دعوت کردین و با جناب کلادوز اینجا اونم تشکر افتخار بنده افتخار برام است. خواهش می‌کنم. شب روزتون خوش. به همچنین دنبال برنامه توجه برنامه نوروزی ویژه سال 1402 خورشیدی تلویزیون ملی پارس با حمایت این مؤسسات و افراد تقدیم شما می شود. آقای آزاد امیری مدیر عامل شرکت استارز انرژی گروپ پترولیوم هولسل مارکتینگ. بختیاری گروپ نماینده اتومبیل های سوبرو، هاندا، اینفینیتی، نیسان، فورد و لینکلن در شمال و جنوب کالیفرنیا. گل فروشی بلکستون با مدیریت آقای رامیار سیاسی در شهر سن‌هوزه. رستوران کلبه با انواع خوشمزه ترین غذاهای ایرانی در ساکرامنتو و پاتوق هنرمندان ایرانی با مدیریت آقای علی لیاقت. خانم دکتر منا دلدار
برگزیده به عنوان صد وکیل اول امریکا و انتخاب شده از سوی انجمن وکلای تصادفات کالیفرنیا به عنوان 10 وکیل اول. رستوران نگین با بیش از 50 سال سابقه با مدیریت آقای پرویز صحبایی در سن حوزه. مرکز MRI سانیویل ایمیج سنتر با مدیریت آقای دکتر شهریار کریمی در شهر سانیویل. جواهری دیو آف لاهویا با مدیریت آقای امجد احمدیه در سن حوزه. آقای علی مریدی مشاور املاک با 34 سال سابقه و رکورددار فروش املاک در شهر سانتا کلارا. آرسین اتوبادی بزرگترین تعمیرگاه اتومبیل در غرب آمریکا و نماینده اتومبیل‌های برقی از جمله تسلا در سن حوزه. سوپرمارکت میوند با مدیریت آقای میر در شهر سانتا کلارا. نوروزتان پیروز و هر روزتان نوروز باد.